دشمن راز پیروزی ما در خرمشهر و خرمشهرها رو به چشم دید، فهمید این ملت اگر پرچم اسلام را، پرچم ایمان را برافراشته نگه داره در همه میدانها پیروز خواهد شد. سعی کردن این پرچم رو سرنگون کنن. امروز تلاش ها برای این است. به خرمشهر رسیدیم. رفتم نزدیک پل خرمشهر، دیدم وضعیت رو که چگونه است. به چشم خودم دیدم. بچه‌های ما آرپیجی هم نداشتن، اما با ایمان، با صلابت. همین جوانان با دست خالی اما با دل پر از امید و ایمان به خدا. جوانهای عزیز، بچه‌های عزیز من، فردا مال شماست، آینده مال شماست. شمایید که باید این تاریخ را با عزتش محفوظ نگه دارید. شمایید که این بار مسئولیت رو بر دوش دارید. خرمشهرها در پیشه، نه در میدان جنگ نظامی، در یک میدانی که از جنگ نظامی سخت‌تره.